ساختار پیچیده شاخ و برگ درختها و شبکه‌ای در هم تنیده جنگل‌ها و ریشه‌های زیر زمین که حتی نمی‌تونیم اونا رو ببینیم، چیزایی نیستن که به سادگی بشه در موردشون تعمق کرد. یکی از لذت بخش‌ترین جنبه‌های قدم زدن در جنگل اینه که ما دست از تحلیل کردن و استفاده کردن از این بخش مغزمون برمی‌داریم و فقط از عمل نگاه کردن لذت می‌بریم. این نمایشگاه نشون میده که هنرمندا چطور به رابطه ما با درخت ها پرداختند. زیبایی، ساختار فرمی اونا، اوج گرفتنشون در ارتفاعات و حضور باشکوه و با عظمتشون الهام بخش هنرمندای این نمایشگاه بوده. همینطور این واقعیت که درخت ها عمری بسیار طولانی تر از ما دارن و در طول تاریخ بشر همیشه حضور داشتن، توجه هنرمندا رو به خودش جلب کرده. بخشی از نمایشگاه به این مسئله می‌پردازه که ما چه تأثیری بر درخت‌ها گذاشتیم و درخت‌ها چطور خودشون رو با زندگی شهری و صنعتی ما تطبیق دادن. به نظر من این نمایشگاه به روشنی نشون میده که چقدر فرهنگ انسانی با فرهنگ درخت‌ها گره خورده. الان جلوی این بیچه در هم پیچیده خارق‌العاده ایستادم که شبیه به انبوهی از شاخ و برگ‌های مرده در یک جنگل زمستونیه. اما وقتی با دقت نگاه می‌کنیم متوجه می‌شیم که از تکه‌های بریده شده مقوا و کارتون ساخته شده. هوا جاسپین برای این کار از محصولات صنعتی استفاده کرده و با سنباده و دریل ماها وقت گذاشته تا این فرم‌ها رو بیرون بکشه. او محصولی که خودش از درخت ساخته شده رو دوباره به تصویری از جنگلی که درخت ازش بیرون اومده تبدیل کرده. برای این نمایشگاه او تا سقف گالری بالا رفته و چیزی ساخته که کاملا ما رو در بر میگیره. اسم این کار درخت 12 متریه، از هنرمندی به نام جوزپ پنونی که کارهاش از اواخر دهه 60 میلادی درباره درخت ها بوده. اولین چیزی که به ذهن میاد اینه که انگار یه درخت نیست، بلکه دوتا درخته، اما در واقع از یک تنه درخت بزرگ صنعتی تراشیده شده. جایی که باریک میشه بخش بالای درخته بوده. باید بتونین اون بخش رو توی ذهنتون برگردونین، روی این بخش بذارین تا بفهمید این درخت چقدر بلند بوده. پنونی حلقه های رشد این تنه درخت رو دنبال کرده و شاخه های اون رو بیرون کشیده تا نشون بده این درخت در جوانی چه شکلی داشته. جالب اینجاست که هم میتونیم ساختار طبیعی درخت و هم ساختار صنعتی اون رو در این کار ببینیم. به نوعی به ما یادآوری میکنه که چیزهایی که هر روزه از اونا استفاده میکنیم مثل میز و صندلی از این درخت ها ساخته شدن. درخت هایی که خیلی از ما دور نیستن. اگه با دقت نگاه کنیم حتی میتونیم فرم های درخت ها رو در درون این اشیا ببینیم. هنرمندای این نمایشگاه مفهوم زمان در طبیعت رو به کمک درختان نشون میدن. جنگل دیجیتال جنیفر استاین کمپ شما رو با ابهت و عظمت درختا روبرو میکنه و در 3 دقیقه 4 فصل سال رو نشونتون میده و از این طریق تعریف متفاوتی از زمان ارائه میکنه. عکس‌های ریچل سوسمن نشون میده که چقدر زمان در دنیای انسان‌ها کوتاه‌تر از درخت است و ما در این زمان کوتاه چه تأثیر بدی بر سیارمون گذاشتیم. این درخت در عکس او 9000 سال عمر داره، ولی به خاطر تغییرات آب و هوایی در 50 سال گذشته این منطقه گرم‌تر شده و درخت دوباره از بالا شروع به رشد کرده. میتونیم تأثیر تغییرات آب و هوایی رو با چشمای خودمون ببینیم. امیدواریم که در این نمایشگاه مقاومت طبیعت بتونه الهام بخش ما باشه و ادای احترامی باشه به چیزی که تونسته تا این اندازه عمر بکنه. درخت‌ها
سندهای زنده از تاریخ هستی‌اند.